سلام به آموزش امروز من خوش اومدین. در این قسمت یکی از روش‌های اتصال موتیف رو بهتون آموزش میدم. من موتیف‌های این ژاکت رو با این روش به هم وصل کردم. روش زیگزاگ با بافت نامرئی. یک کمی برجسته است و به نظرم کار رو خیلی قشنگ میکنه. وسایل مورد نیاز: قیچی، سوزن مخصوص کانوا، سایز قلابم 3.5 میلیمتره که متناسب با کانوایی که ازش استفاده میکنم. اگه تازه کار هستین پیشنهاد میکنم چند تا سنجاق یا مارکرم اضافه کنیم. خب بریم سراغ آموزش امروز. اگه قلاب بافی رو تازه شروع کردین و خیلی تسلط ندارین، قبل از شروع بافت پیشنهاد میکنم که گوشه ها رو با سنجاق علامت بذارین. من توی هر گوشه 3 تا زنجیره کار کردم. بافت رو از زنجیره وسطی شروع میکنم. 1 گره خفت میزنم. قلاب رو توی زنجیره وسطی این گوشه میبرم. نخو به قلاب میندازم و از این زنجیره بیرون میکشم. حالا موتیف بعدی رو اضافه میکنم. به نحوه قرار گرفتن موتیف ها دقت کنید. اینجا روی این موتیف به سمت خودمه و حالا اینطوری موتیف بعدی رو اضافه میکنم. این روی موتیف قلاب رو از این سمت توی زنجیره میبرم نخو به قلاب میندازم و بیرون میکشم. حالا قلاب رو توی زنجیره بعدی این گوشه میبرم و 1 بافت نامرئی میزنم. اینجا باز 1 بافت نامرئی. توی هر دانه‌ای که این سمت از این موتیف کار میکنیم، این طرف هم باید دقیقاً توی همون دانه کار کنیم. توی این زنجیره و زنجیره روبرویش به همین ترتیب توی هر دانه 1 بافت نامرئی میزنم. تا اینجا کار کردم، رسیدم به گوشه. اینجا باز مثل این طرف توی اولین و دومین زنجیره بافت نامرئی میزنم. این اولین زنجیره از این گوشه، حالا زنجیره روبرویش از این موتیف و زنجیره بعدی
این طرف هم یه بافت نامرئی میزنم به این صورت. حالا 2 تا موتیف بعدی رو اضافه میکنیم. روی موتیف به سمت خودمه، قلابو از جلو توی این زنجیره میبرم و یک بافت نامرئی میزنم. موتیف بعدی روی موتیف به این سمت، قلابو توی زنجیره وسطی میبرم، یک بافت نامرئی میزنم. حالا دقیقاً مثل قسمت قبلی توی تمام دانه ها بافت نامرئی میزنم. این 4 تا موتیف رو به هم وصل کردیم. رسیدم به آخر این گوشه. توی این زنجیره وسطی هم بافت نامرئی میزنم. اینجا یه زنجیره میزنم و نخو قیچی میکنم. خب حالا این طرف رو به هم وصل میکنیم. مثل دفعه قبلی یک گره خفت میزنم. قلابو توی این زنجیره میبرم، این گوشه، حلقه رو به قلاب میندازم و بیرون میکشم. حالا وصلش میکنیم به موتیف روبرویی. اینجا هم یه بافت نامرئی میزنم. توی هر کدوم از این دانه ها یک بافت نامرئی میزنیم. دانه روبرویی، به همین ترتیب کار رو ادامه میدم تا برسم به این قسمت. حالا توی این زنجیره باید یه بافت نامرئی بزنم و زنجیره روبرویش حالا توی
این زنجیره‌ای که قبلا کار کردم، زنجیره وسطی از این گوشه، اینجا هم یه بافت نامرئی میزنم. این طرف هم همینطور. ببینید قبلا توی این زنجیره کار کردم. یه بافت نامرئی دیگه اینجا میزنم برای اینکه اتصالم تمیزتر در بیاد. این طرف باز توی این زنجیره که قبلا بافت نامرئی زدم یه بافت نامرئی دیگه میزنم. اینجا هم همینطور. خب حالا میرم سراغ این زنجیره. و زنجیره روبرویش از این موتیو. به همین ترتیب بافت رو ادامه میدم تا آخر این قسمت. به این گوشه که رسیدم توی زنجیره وسطی کار میکنم دقیقاً مثل قسمت قبلی. این طرفم همینطور و آخر کار یه زنجیره میزنم و نخو قیچی میکنم. خب این 4 موتیف با روش اتصال زیگزاگ با بافت نامرئی به هم وصل کردیم. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشین. خوشحال میشم عکس کارهای قشنگتون رو به صفحه اینستاگرامم به آدرس قلاب‌بافی مهسا یا مهسا کروشی بفرستین. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.